روزنامه‌های حکومتی به رغم آویختن دجالگرانه به مراسم عزاداری عاشورا همراه با دود و دم فریبکارانه ضد استکباری نتوانستند اوجگیری تخاصمات درون نظام را حول زهرخوران و مذاکرات هسته‌ای لاپوشانی کنند. مردم سالاری در عاشورا هم مذاکره بود هم مقاومت. مردم سالاری در قطعنامه مراسم 13 آبان تاکید شد رفع همه جانبه تحریم های ظالمانه. آرمان عمان نقطه پایان اختلاف هسته‌ای. کیهان مشاور ظریف یا تبلیغاتی وزارت خارجه آمریکا. رسالت نقدی در مذاکره با آمریکا به هیچ وجه مسیر سازش طی نمی شود. رسالت مرگ بر آمریکا ترجمه پیام هیهات من نزله است. کیهان نامعادله مذاکره با کدخدا در مسقط. کار و کارگر استکبار ستیزی پیام مشترک عاشورا و 13 آبان. در صفحات داخلی روزنامه ها کور هماهنگ دلواپسان علیه مذاکرات هسته‌ای به رغم منع رسمی در مورد طرح مسائل هسته‌ای با اعلام وحشت از قریب الوقوع بودن زهرخوران، اوجگیری تخاصمات در رأس و بدنه نظام را در پی داشته و ذلت رژیم در مذاکرات را تصویر کرده است. کیهان تبدیل مذاکرات هفت جانبه به مذاکرات دو جانبه با آمریکا با حضور تشریفاتی و پوششی اشتون خطای استراتژیکی بود که موجب طلبکارتر شدن آمریکا به عنوان کدخدای به رسمیت شناخته گردید. با وجود برخی اقدامات نابجا در این زمینه که در جریان سفر سال گذشته روحانی به نیویورک مکالمه تلفنی با اوباما آغاز شد و برخلاف ادعای طرف ایرانی مبنی بر مذاکرات سازنده و تعامل دو جانبه در راستای اعتمادسازی، طرف آمریکایی حتی نیم نگاهی هم به اعتمادسازی و تعامل دو جانبه ندارد. در این حال همچنان هیچ خبری از لغو تحریم ها نیست. البته پذیرش نیمی از سانتریفیوژ های ایران نیز برای چند ماه است و در نوبت بعد تعلیق همین سانتریفیوژ ها مطالبه خواهد شد. آمریکایی ها مایلند آرزوی تعلیق تدریجی و پلکانی فعالیت های هسته ای ایران و درآوردن آن به شکل کاریکاتور برنامه اتمی را ادامه دهند، به نحوی که ظاهر و دکور مراکز هسته ای حفظ شود اما فعالیت ها و محتوای این برنامه متوقف شود. مانند سال گذشته طبیعتاً جور فضاسازی و وارونه نمایی واقعیت ها را طیفی از رسانه های زنجیره‌ای در ایران باید بکشند و مدعی توافق بزرگ قرن تاب و شکست و ابرقدرت ها زانو زدن بشوند. کیهان مشاور وزیر خارجه در آستانه روز ملی مبارزه با استکبار جهانی مدعی شد تفاهم ژنو مرهون نگاه دوستانه آمریکا بود. کیهان به نوشته اکونومیست مؤسسه کنترل سلاح در واشنگتن و گروه بحران بین الملل توافقی سه مرحله ای را قابل پیش بینی می دانند. در مرحله نخست در یک دوره 3 ساله نیمی از ظرفیت فعلی غنی‌سازی ایران مزمحل خواهد شد و دوره بریک اوت یعنی ظرفیت تولید سوخت برای بمب را از 2 و یا 3 ماه کنونی به 9 تا 12 ماه افزایش خواهد داد. در دو مرحله بعدی که تا سال 2031 امتداد خواهد داشت ایران اجازه می‌یابد ظرفیت غنی‌سازی‌اش را بازسازی کند. همزمان واشنگتن پست در گزارشی مدعی شد مذاکرات ایران و آمریکا به کاهش فاصله بین طرفین بر سر تعداد سانتریفیوژهای تهران منجر شده است. وطن امروز سرمقاله گمشدگان لب دریا. اظهارات اخیر علی خرم مشاور وزیر امور خارجه ایران در کنار اظهارات متواتر صادق زیبا کلام ترازی بارز از فقر دانش و معرفت آمریکا شناسانه نزد چنین کارشناسانی در ایران است. زیبا کلامان را ترغیب کنند تا روی کرد سازش با آمریکا را از طریق درخواست پایان دادن به شعار مرگ بر آمریکا و ابراز ندامت بابت اشغال کنوانسیون وین ستیزانی سفارت آمریکا توجیه سازی کنند. شواهد امن مؤید آن است که تا اطلاع ثانوی نرود میخ آهنین در سنگ و مشاران الیهم کماکان گوهری را که از صدف کون و مکان بیرون است پای مردانه طلب از گمشدگان لب دریا خواهند کرد. در روزنامه های باند رفسنجانی روحانی کماکان ضمن ابراز خوشبینی در مورد امکان توافق در مورد مذاکرات بر ضرورت زهرخوران
و غلط کردم گویی از صدور تروریسم و ارتجاع به کشورهای منطقه تأکید می شود. جمهوری اسلامی علی لاریجانی: در یک دوره هایی به نگاه ایران در منطقه توجه نمی شد، اما امروز اذعان می کنم ایران رفتار مسئولیت پذیری برای ایجاد ثبات در منطقه نشان داده است، هم ظرفیت ایجاد ثبات داشته و هم برای دیگران ظرفیت سازی کرده است که این جایگاه مناسبی را برای آینده به وجود خواهد آورد. اعتماد: موسویان عضو پیشین تیم مذاکره کننده هسته‌ای. امروز نگرانی اصلی و گلایه بزرگ آنها این است که ایران در تمام منطقه و کشورهای عربی نفوذ پیدا کرده است. من اطمینان دارم که ایران برای چنین همکاری‌های سازنده‌ای آماده است. اگر قدرت‌های جهان خواهان یک توافقنامه‌ای در چارچوب معاهده بین‌المللی NPT باشند، ایران هیچ مشکلی ندارد. دولت ایران به یک سیاست موازی دوگانه نیاز دارد: بهبود روابط با کشورهای عربی همسایه و در عین حال و به موازات حل و فصل مسئله هسته‌ای با آمریکا و همکاری در مورد ثبات و امنیت خاورمیانه. تخاصمات باندی در عرصه‌های مختلف همراه با بحران‌های اجتماعی اقتصادی در روزنامه‌های چهارشنبه 14 آبان تصویر روشنی است از رژیم غرق در بحران. آرمان: هجمه به هاشمی بیشتر خواهد شد. جهان صنعت، مسکن مهر و اجتماعی، معضلی که دامن کشور را می‌گیرد. طرح‌های دولتی بدون مطالعات اجتماعی. کیهان: عدم پرداخت معوقات جانبازان و ایثارگران و آزادگان و مشکلات قانونی. رسالت: مخالفت با طرح حمایت از آمران به معروف سیاسی است. رسالت: تلاش فتنه‌گران برای ناامن نشان دادن فضای دانشگاه‌ها. جهان اقتصاد، معاون امور اقتصادی اتاق بازرگانی: تولید هنوز از شوک ارزی قامت راست نکرده است. کار و کارگر، عضو هیئت امنای سازمان تأمین اجتماعی: سالانه به اندازه طلب‌های 60 تا به طلب‌های کارگران از دولت افزوده می‌شود. کار و کارگر: دریافتی 58% بازنشستگان کمتر از 200,000 تومان است.